با سلام خدمت شما دوست عزیز. با آموزش رنگ کردن یک عکس به وسیله چند رنگ تو محیط فتوشاپ 3 در خدمت شما هستم. ابتدا بعد تصویر، عکس و یا فایل مورد نظر خودتون رو توی محیط فتوشاپ باز کنید. بعد کلیدهای ترکیبی کنترل و صفر رو روی صفحه کیبورد بگیرید. تو مرحله بعد باید ابتدا گاید به صفحه خودتون اضافه بکنید یا خطوط راهنما. برای این کار باید وارد منوی ویو بشین. گزینه نیو گاید رو انتخاب بکنید. قسمت ورتیکالی رو انتخاب بکنید و تو این قسمت عدد 25 رو وارد بکنید و تو این قسمت هم درصد رو به این صورت و اوکی کنید. مجددا عدد 50 75. قسمت بعدی مجددا وارد منوی ویو بشین و مطمئن بشید که اسنپتون فعال هستش و قسمت اسنپ هم گزینه‌هاش فعال هستش. مرحله بعدی ابزار رکتانگولار مارکوی رو انتخاب بکنید و این قسمت اول رو سلکت کنید به این صورت. بعد وارد این قسمت گزینه هیو سچوریشن رو انتخاب بکنید. تیک گزینه کالرایز رو بزنید و قسمت هیو رو عددش رو صفر بکنید به این صورت. برمون این لایه رو به کالر تغییر بدیم. مجددا قسمت دوم رو هم انتخاب کنید. قسمت هیو عدد 20 رو وارد کنید و بلند مود رو به کالر تغییر بدیم. قسمت سوم هم بزنم این صورت. کالرایز رو بزنید. چیزی رو وارد بکنید. به کالر تغییر بدیم. قسمت بعدی بعدی اسم راهنما رو از پاک کنید. من به این لایه اسکروچ اعمال میکنم. از این طریق سایز رو 1 قرار میدم و پوزیشن رو سایز و رنگ رو هم مشکی در نظر میگیرم و اوکی میکنم. به این صورت این لایه رایت کلیک میکنم، گزینه کپی لیر استایل رو انتخاب میکنم. این لایه رو انتخاب میکنم، کلید شیفت رو پایین نگه دارم. این لایه رو هم انتخاب میکنم و هر سه تا لایه با هم انتخاب بشه. رایت کلیک میکنم و گزینه پیست لیر استایل رو انتخاب میکنم به این صورت. مجددا وارد این قسمت میشم. گزینه نیو سچوریشن رو مجددا انتخاب میکنم. سچوریشن رو عددش رو 40 میکنم به این صورت. این رو منتقل میکنم بالاترین لایه.